خون کنم برو بیرون برو بیرون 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 برای کوه خامش رفاقا میخوام میزنه ای آقا میزنه بابا برو بیرون برو بیرون برو بیرون جونم بنام بله خیلی بله داخل اتاق خودجا میگیرد که اقتو بیره گیته این او سهمیه‌ایه کمی هفته یه رو دو روز باز کن که بیای رو تو این طرف زمین هست اون طرف روستا زمین هست که اویای اون او بالا بست میشه آه خب بنام رسیده لزنت منی کنم ها تا بریم ها میشنم بنام بیلن سر توی بیارش نه این هیمیل نام داخل با اون یه وقت بارون بویه نیده بنام بنام تا خیلی سیگنه راستی نه اول سیگنه اول داخل منظر یا با خبر شناسامی رو بیایی نه خب من ها برام نخمو گفتی آخرین بار هم نخمو بی؟ ها خب همون یالا فهمو که عموده نه؟ خب برامون چمونه هم ساده میگه هم گفته اول
سری دارم جا بخوام میگه بریم بالا منتظر تاسون Ja, nej, det halvt kapten, det var bara vasken. بدون رابطه با اخترانجی
من کنار بزن. هدي طرفه اسم تنه زباله داخل بود ما بگردیم شناسنامه رو پیدا کنیم. آقا دست با رسیدن نمی‌کنی؟ نه من مثلا دامش کرایه ساختمونه هیچی پایینه؟ نمیدونم جانی رو نه پایینه. همین پایینه بالا نه کدام دام کرایه صداش نمیرم شناسنامه اسم خریده نخیر مثلا باش پیدا شدیم یعنی که فراست بیان آخرین بار این مثل سالی کنیم برای میرا خود گردیم کنیم. حالا ساختمون بدون کرایه تو میتونیم بریم بخوام کسی داخلی ساختمون شناسنامه هم به فراست رسیده به فراست به شناسنامه خود نخریمش ساختمونش آقا یا همین یه لحظه داستی اجازه بدیم میکنه کابل که ما رو خود آقایی نسیتیم یا ما خود بریم بگردیم برای با صحبت بکنیم تا این لحظه ما بریم بگردیم. اما خیلی درد سر دارم واقعا الان هم میخوام ازدواج کنیم مجبوریم شناسنامه بگیریم خود نیست که شناسنامه نیاز یه شناسنامه هیچی ادیکیت هم بریم داخل چی نیست خودبینی چی شناسنامه نیست و گشتیتونه اصلا نه خب خبر داری؟ نگشتم به هیچ خودت چند تو وقت می‌گی نیست. حتما پیمون شناسنامه نه فراست داره ول میکنه شناسنامه مو بینام نیازی یا فراسم حالا این فراست دیگه بچون کنه دیگه خود فراست اصلا هیچی اصلا حالا لازم بود با هم تمام داخل بگردیم برای باش صحبت بکنیم این صاحب نه تمام داخل بگردیم سکو مال شناسنامه حالا شناسنامه مون نخیم حالا دام یا خود بریم بگردیم خب یا تمام خونه بگردیم میترام میواسیگل مردم بگردن برای نه با بگردیم ما این حتما نخیم نیازش داره ایر نیسته تو دیگه دوباره سر درد کپی سر ها دوباره رئیس این سلمان کنه بده آقا تا نخ انت خوام چه یادم بیاد تا خوام برام میتری آقا میتری بنا یه نه لحظه داخل. اجازه بده آقا نه بچه‌ها، داخل خب این ما واقعا نیاز داریم بخوام بریم داخل بگردیم حالا هیچ خبرتی نمیبریم ما ساختمون دام کرایه مردم میتری برن داخل ساختمون مردم یه لحظه اجازه بگی خود ببین اجازه بده ولی نیست ایرو ولی که دوباره شان درد سر سیم درست نکنی یه خود سری تمام عمره یه سری که بیاد خود اومد بازی لازم باشه علی هم میزنه؟ خوشبین برام بیاین داخل بدید یه چیز پیمان جیون یا اگه چند سیمان درد سر درست کنید ایشان دست در نکنی ما خیلی چیزی نکنیم که فقط جز شناسنامه بدون نیست الله مشکلی نیست رو
چرا نه اتاق اونطوری مردم خوبه فقط یکم یواش کن خیلی آروم ایشان هر روز دردسر سیمون درست بینو نه دردسر هر روز دردسر درست کنید الان اینا غیر قانونیه یعنی مال مردمه شان یه دست میده داخل اینو ما هیچ چیز زیاد نیخیم فقط هم دو تا شناسنامه بتونیم ببریم خب نیست ما خون دارم بتونه اون نیست شناسنامه بود تو هیچ اصلا نگرشون نون مثلا حالا اجازه بده فرما دو تا شناسنامه فقط خب فقط یکی میسترید فقط یکی میسترید نه اصلا تمام پیام میره جارو میره موسیقیشان رنگ نیستم رو بعدش تا به اصلا بالا مثل همون وسیله وسیله ها همون وسیله خانم یکم سریعتر اینه کلن مالی مردمه نه ما دست ما خودشون نه اینو ما فراسته بنام آخرین بار پول دیریش نه تو تا این زدین نبینم دوربینو بگیر آقا نیست الکی داری گرد با مطمئنم نیست حاجی ما سنونی فرار تصرف کنیم اگه خبری چیزی نتونم متصل کنیم نه من اصلا با نیستم یه ساختمونی دارم و ما مقدار پیلوی ساختمونه بشستیم میتونم باور کنم آبی بفرم از کورو می نداری شما رنگ کورو هستن حال حکایت بابا ما زندگیشون اینجا چطوره نمی خدا ما خود هم یک کلبه داخلمون کویمون رو زندگی کنیم و دیر کنیم خدای مقصرش نیستم ما اگه یک ماه وقت داریم معنی یه اجاره خب باش هم آن پیل ماده ایمت هم داره ماده ایمت تا همون روز اول اصلا حاضر نبی که می ساختمون خریدم تا سنه دو تو با اصلا حق بده ما میترسیم کار رو کنیم ما همه چی مدارک بردم تا اصلا قبول الان روی لطفی که اگه واقعا خبری چیز داریم به دویم کنه چون یه اسم میگه چه باید در ارتباطی بنام زنش بزن اصلا الکی حق معلومی نداره درباره ما تو من دوری زنی تو خانم کشی خلاص او خالی خیش شما ما بزرگ بمون باش شناسنامه فقط ما مطمئنی با خدا هم بدون نمیرنه بدون هم میگیرنه سیکو ما در نیخه دوباره به ما باش شناسنامه همین شناسنامه منه. خیم برای عروسی کنیم خیم همینه خانم شناسنامه تو سیستم منه شناسنامه شما و در چی خوده آقا جشن بیارن سر ببر خبری از فراست برمون تا حداقل من نون فراست کنه من فراست مالتونه و میگه بابا هم ایرنی مطمئنم خدیجه اما آقا یا بنام سیکو آخرین بار فراست هم ایرن نبیشه اگه واقعا سیکو بیا ما کمک تو ما چه سرتون حسابه بیا ای دونی کنه یه خبری ما به دونی شامل کنه دونی آخرین بار فقط کنه میرو من اصلا در همون روز فقط من فراست بیام ساختمون نشستم در اصلا هیچ اطلاعی ازش ندارم آقا ما اصلا سیما در اصلا سیکو آقا کاش ناستامون هم ریدیم خامونی مثلا اگه خامونی در اصلا سرادیه یه لحظه صبر کن میدم گیر فراست نومه داخل خب این ساختمون اصلا اومد نه خب آخرین باری که ما شناسنامه دی به نام حمید بیره
خلاصت هم ایره نومه خیلی زیگیته سکو مدونم یا با دومی در ارتباط حتی شناسنامه خودش یا برداشتش من اصلا شناسنامه‌شون در مورد چی خود شناسنامه‌شون کول به آقا بی زحمت برن سر سیمون در سر آقا یعنی یه چیزی برن سر خانم برن سر آقا سکو مدرسه دارم آقا شناسنامه که تمرین نیست چی که تمرین چه مدرکی داری خب که ببین تمرین چین شما این ساخت خب. ازاله شده خب ما هم این شناسه آقا اینا همه دوده آقای نمی‌دونی اگه شما هیچ خبرش داریم همیشه تا صابونه بیاد اداره شما خیلی ازش عبور نشه با این ساخت شناسنامه و نمی‌خوام. مستعد زدن آقا، دوباره شروع کردیم در آقا فقط شناسنامه نظامی هیچ چیز شما نمی‌خوام. این هونه نومه یعنی یا صابخونه برداشتش شما بود یا اون اداره خونه چه یه نصف اداره کرده صابونه ما خم صابونه پس شناسنامه تو به درد چی خورسی ما و شناسنامه درد تو تو زنده میخواد سکو و درد تو میخواد ولی به درد خلاصتی خاله تمام ما نداره آقا بیزن برن سر آقا دوباره ما درد سر درست ما هیچ جانی رم آقا ما هیچ جانی رم برن سر بنام یه لحظه آقا این دوباره شما دوباره این سری رفتین الان باید شناسنامه میخوام هیچ چیزی رو نمیخوام شناسنامه میخوام یه اشتباه کردم این ساختمون نیستن نونستون تو با مادر مشکل داری اشتباه کردم ساختمون نیستن الان در حال حاضر سید آقا ما تا زمانی که صابونه نیاد خب هیچ که اجاره نیاد آقا وقتی زبون خوشحالی نیست زبون خوشحالی نیست من میشینم میگی جانی رم به جان تو میگی جانی رم خلیزه برسن آقا داخل برسن بیرون خلیزه آقا میشناسم نمیخوام سیکو آقا برسن هر چه روز درد سر نایمان برو بیرون با ساختمون کنم برو بیرون برای کوه خامش رو فقط میخوام میزنه آقا میزنه بابا برو بیرون درد سر یاری سیما بیرون یه بار به طرف همین سیمان درد سر درست بره همیشه درد سر سیمان درست بره آقا بره سوالی بپرسم بیام خب بدونید من با کدوم ویدیویی حالا یه پرسید ولی خدت هر چی مطمئنم که فراست و بانی لهی حتما با که یه کاری چرنه دستشون یه کاره ولی سازمون ها معلومه خوش اسم تابلویه تفنگ کشید مثل نگفت تابلوه جواب پرسی من اما شو گفتم تو خود بردیشو اصلا خلاصه وقتی دو هفت درامه دوم خلاصه من قبلش دیگه نه اولش بعد دوم خودسیدش ناسم یاد دیده بیدن آخرین بار چون شاید مرا برده بود این ساعت کارشون بپرسیم
ده دم حسه خب اوجه دارم من نوازو خدیجه اه یه دفت خونه هم این حساب من نوازه خدیجه هذا ايشيري بدون جمش خريب اه ايشيري جمش ايش بابا الصبح خريب عجولي عاده استگان صبح به این عاده قبول نکرده ها یعنی داخل سطح اول و درخواست المصنع شناسنامه ولی اعتمازات یه سال یا فرص وقتی تا بخوام بده با سال رو برای مصنعش این کاره که بفرمشن آقای آبادان رو مثل پیادهش کنیم خب بارنشو بخوام بره